سلام به مکانیکی خوش اومدید. قبل از اینکه بریم در واقع طراحی آخرین قسمت در واقع چون این گیره ای رو با هم دیگه داشته باشیم که وارد اسمبلی کارمون میشیم، قطعه هایی که در واقع برای خودمون ایجاد کردیم رو در مجال اسمبلی برای خودمون میاریم و اسمبلش میکنیم. حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما لایک کنید اگر خوشتون اومد، کامنت بذارید و اگر مشکلی براتون در قالب ویدیو پیش اومد حتما کامنت بذارید، حتما بهتون جواب میدیم. خیلی خوب، زیادم پرحرفی نکنیم، بریم ویدیو رو با هم دیگه داشته باشیم. خیلی خوب، وارد ماژول اسمبلی کار شدم. حالا باید در واقع قطعاتی که ایجاد کردم اینجا برای خودم بیارم. میام اینجا در واقع از این دستور برای خودم استفاده میکنم. قطعاتی که ایجاد کردم رو به این شکل برای خودم انتخاب میکنم. اینا ایجاد کرده بودیم، در واقع برای خودمون میارم قطعات رو که اینجا هست، این هست، در واقع این بوده و قطعه دیگه هم که دیگه برای ما این هستش. اوکی میکنم اینجا. قطعه دیگر که 5 تا قطعه بوده دیگه این رو میزنم و برای خودم خواهم. خیلی خب، حالا در واقع باید بهش میت بدم. میام این دستی رو انتخاب میکنم این شکل، این رو متصل میکنم به این کانسیدنت رو میزنم، برش میگردونم، اوکی میکنم، میارمش در واقع در اینجا برای خودم. این رو انتخاب میکنم با در واقع این اوکی رو میزنم به این صورت. یه چنین چیزی رو به ما خواهد داد. خیلی خب، حالا در واقع باید بر خودم این رو انتخاب کنم، با این برش گردونم به این شکل، اوکی رو بزنم. بیام از این دستور بر خودم استفاده کنم، با این بر خودم اوکی رو بزنم که چون این چیزی رو در واقع به ما خواهد داد. خیلی خب، بعدش بیام از این دستور با این رو انتخاب کنم که البته نباید این اینجوری بشه برای ما. میام یا پله میام عقب‌تر، از این دستور اوکی میکنم، روتیت رو اینجا برای خودم تایپ میکنم، این قطعه رو انتخاب کنم، روتیت رو تایپ کنم، اوکی رو بزنم. این رو در واقع میام یه 90 درجه که بچرخونم، اوکی رو بزنم. حالا میت رو بگیرم، این رو در واقع انتخاب کنم با این قطعه برای خودم، میاد و این چیزی رو به ما میده که ما این رو میخوایم ازش. خیلی خب، حالا در واقع باید بیام و این رو با این صفحه برای خودم میت کنم، اوکی بزنم. بعد بلافاصله باید این صفحه رو با این صفحه‌ای که اینجا برای ما قرار داره انس کنیم، اوکی رو بزنم، این رو هم ببرم در درون این برای خودم قرار بدم به این صورت. حالا در واقع باید این رو با این صفحه میکس کنم و باید در واقع اینجا این رو با این خط میکس کنیم که باز این اتفاق برامون نخواهد افتاد. بیام و این رو با این صفحه میکس میکنم و اوکی رو میزنم. خیلی خوب، حالا در واقع این برای ما این اتفاق خواهد افتاد. خیلی خوب، حالا باید این رو بتونم تکون بدم. یه میتی که وجود داره در این رو باید حذفش کنم. میام اینجا و این میت که در واقع در اینجا ایجاد کرده بودیم رو، میت که در اینجا ایجاد کردم رو حذفش میکنم
که بتونه قطعمون قطع کنه و یه چنین چیزی در واقع بر خودمون ایجاد کردم و این در واقع همون گیره‌ای هستش که باهاتون صحبت کردیم. خیلی خب، ممنون که تا اینجا با ما بودید. اگر مشکلی براتون پیش اومد حتما در کامنت ها به ما بگید، حتما بهتون جواب خواهیم داد و این ویدیویی که در واقع در اینجا براتون قرار میدم رو حتما برید ببینید و آموزشش رو در واقع یاد بگیرید. خیلی خوب، ممنون که بودید. تا مکانیک های دیگر، خدا نگهدار. با ما مکانیک شد.